در شهر دوشنبه در حوزه کنفرانس سیومی بین المللی سطح بلند اوید با 10 ساله بین المللی آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 نمایشگاه صنعتی تاجیکستان تشکیل گردیده است. هدف از تشکیل این نمایشگاه با مهمانان همایش سطح بلند معرفی نمودن امکانات، اقتدار و دستاوردهای صنعت ملی در تمام سمت‌ها میباشد. همکاران ما از جریان این نمایشگاه گزارش می‌دهند. در دوره کنفرانس بین المللی سطح بلند اوید به 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 در مرکز اکسپوی شهر دوشنبه نمایش فروش مال و محصولات وطنی برگزار کرده شده است. نمایشگاه از 10 ایون تشکیل گردیده تا 13 ادامه می‌یابد. در دو تالار مرکز اکسپوی شهر دوشنبه زیاده از 100 نمود محصولات صنعتی، کشاورزی و صنعت خوراکواری با برند ملی به معرض گذاشته شده است. هدف از تشکیل نمایشگاه معرفی محصولات وطنی از لحاظ اکولوژی تازه در عرصه بین المللی می باشد. زیرا برای اشتراک در کنفرانس بین المللی سطح بلند اوید به 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 نمایندگان بیش از 100 دولت دنیا که زیاده از 2000 نفر را تشکیل می‌دهند به پایتخت مملکت شهر دوشنبه تشریف آورده و آنها از نمایشگاه مذکور دیدن می‌نمایند. در نمایشگاه مذکور زیاده از 40 شرکت‌های وطنی با برندهای وطنی اشتراک نموده ایستادند و زیاده از 80-90 نمود محصولات‌های صنعتی، کشاورزی، اگرصنعتی به نمایش گذاشته شده است که هدف اساسی نمایشگاه مذکور این معرفی مال و محصولات صنعتی کشور و بلند برداشتن موقع جمهوری تاجیکستان در عرصه بین المللی می باشد. در واقع مال و محصولاتی که در نمایشگاه پیشنهاد مهمانان کرده شد از لحاظ صفت و بخطری به طلبات بین المللی جوابگو بوده برای صادرات به کشورهای عالم موافق می باشد. از جمله در تالار محصولات صنعتی کندنی‌های فایده‌ناک، محصولات متالی، تکنیکای معیشتی، تجهیزات برقی، الکترونیکا، سنگ‌های قیمت‌بها، محصولات صنعتی سبک و غیره مورد تماشای اشتراکداران کنفرانس قرار داده شد. ابریشم که در کارخانه‌های وطنی تا سطح نهایی کار کرد و از آن محصولات صفتناک با برند ملی استحصال کرده می‌شود، توجه مهمانان را به خود جلب نمود. این گوشه که از دیده است از کارکرد پخته تا محصولات نهایی مثلا این و اون گونه محصولات پیش صفی صحوی رو ما به نمایش گذاشتیم که همه محصولات استحصال کرده کارخانه‌های وطنی با دولت‌های اتحادیه اروپایی و توی دولت‌های مستقل صادرات کرده می‌شود. سالهای آخر کارکرد سنگ و از آن استحصال نمودن مصالح ساختمانی در تاجیکستان رواج یافته است. با این نامگوی محصولات توجه هم زیاد می باشد. در گوشه علاهیده محصولات سنگی که با اسلوب و دیزاین مخصوصی دقت جلب کننده استحصال گردیده است به نمایش گذاشته شد. برای معرفی محصولات به نمایش گذاشته شده دانشجویان زباندان دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان جلب گردیدند. دانشجویان هر یک محصولات را به پررقیب به مهمانان معرفی می نمایند. در همین دایره روند بنیاد یکچند انشاءات استحصالی حیاتاً مهم از جمله رفت کارهای ساختمانی در نیروگاه برق آبی راغون به طور مجازی معرفی شده ایستاده است. در تالار محصولات کشاورزی و صنعت خوراکواری که پهنایی 2400 متر مربع را تشکیل می‌دهد، رسته‌های پر از انواع از لحاظ اکولوژی تازه و غذی‌ناب از قبیل میوه و سبزیجات، افشوره، آب‌های تشنه‌شکن، محصولات قنادی، گوشت و شیر و غیره به نمایش و فروش گذاشته شده است. در مجموع مساحت نمایشگاه 4800 متر مربع را تشکیل می‌دهد. شیرینی و کلچه‌قند و غیره عموماً محصولات خوراکواری به نمایش گذاشته شده که همگی تمغه استحصال وطنی را دارا می‌باشند پسند تماشابینان گردید. در فابریکه قندی شیرین زیاده از 60 نمود محصولات قنادی استحصال کرده می‌شود و امروز باشد در نمایشگاه هم ما زیاده از 60 نمود محصولات قنادی خود را آوردیم و پیشکش مهمان‌های خارج کشور پیشکش نمودیم. آب منبع حیات و تاجیکستان سرگاه آب‌های لذیذ آشامیدنی میباشد. قریب که در همه منطقه‌های تاجیکستان کارخانه‌های کارکرد آب و استحصال آب‌های تشنه‌شکن و افشوره میوه و سبزیجات فعالیت می‌کند. در نمایشگاه چنین کارخانه‌ها نیز فعالانه اشتراک نموده محصولات خویش را پیشنهاد کردند و خارجیان برای همکاری در این سمت هوسمند بودند.
гурӯҳи меҳмонони хориҷӣ аз ҳар гӯшаи намоишгоҳ бо диққат тамошо намуда, аз ҷумла ба лаззат ва сифати маҳсулоти Тоҷикистон баҳои баланд доданд. ҳамчунин дар ҳавлии маркази экспои шаҳри Душанбе автобусҳои тамғаи Акиев, техникаҳои ҳарбӣ, инчунин техникаву мошиналоти кишоварзӣ ба намоиш гузошта шудааст. тавре зикр карда шуд, намоиши молу маҳсулоти ватанӣ то 13 июн идома меёбад ва дар баробари хориҷиён сокинони мамлакат низ имкон доранд озодона ворид шуда тамошо ва харид намоянд.